کلید تمرین 17. 1. خداوندا به همه بیماران شفا بده. 2. ای مردم، همه با هم متحد شوید. 3. خدایا تو میدانی که من بیگناهم. 4. ای دوستان، اکنون وقت آن است که به یکدیگر کمک کنیم. 5. ای ملت، از خواب بیدار شوید، دشمن در کمین است. ای ملت، دشمن در کمین است، از خواب بیدار شوید. 6. ای خدا، تو بهتر از هر کس میدانی. 7. ای سربازان، ای جوانان، ای مردم، از کشور خود دفاع کنید.